بینندگان عزتمند درود میگویم با شما و اکنون این لحظه ها سال 2025 ما را پدرود گفته ایستاده است و این چونین سال 2026 با ما درود میگوید و ما تصمیم گرفتیم که نشر نوبتی برنامه ترنم را با اشتراک غالبان دور نهایی آزمون‌های جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است و تاجیکستان وطن عزیز من ثبت نماییم. بینندگان عزتمند این لحظه ما به صحنه دعوت بنماییم غالب دور نهایی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است خالوان نیلوفر دانشجوی دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی را استقبال می‌گیریم. مرحمت. اکنون بینندگان عزتمند اشتراکچی نوبتی برنامه ما هستند نیکروز عزیزوف کارمند وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان غالب دور نهایی آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من استقبال می‌کنم. تماشاگران عزتمند اشتراکچی نوبتی رحمانقلو و نازنین غالب دور نهایی آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من کارمند وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان است. استقبال می‌گیریم. بینندگان عزتمند اکنون ما را همراه باشید چند لحظه پس صحبت خود را آغاز میکنیم. درود میگویم به شما را با برنامه خوش آمدید میگویم. نیکروز بیاید سر اول شما بگویید که سال 2025 برای شما چگونه سال بود؟ تشکر زیاد. اولا سلام خود را به تلویزیونی بهارستان میرسونم. سال 2025 سالی بسیار خاطرمانه بود در حیات من. محض صحیفه نوی رو برای من باز کرد که چون بسیار سال پرموفقیت بود اشتراک کردم غالب آمدن در دور جمهوریوی آزمون تاجیکستان وطن عزیز من و سربلندانه دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان را ختم کردم و باز به زینه ماجستراتور داخل شدم و خیلی سال خاطرمانه بود برای من. احسن. و برای نازنین چگونه سال بود؟ واقعا نیز برای من سال 2025 سال خیلی پرقرار بود و در سال 2025 من صاحب جایزه گردیدم و در آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من جای یکم را سزاوار گشتم. خب شما در دور اول، در دور دوم، در دور سوم و در دور نهایی آزمون جایهای چندم را اشغال کردید و از روی کدام نامیناسیون در این آزمون اشتراک کردید؟ من در این آزمون از روی نامیناسیون دیزاین، ژانر دیزاین مد و بافندگی بدیعی اشتراک نمودم. در دور یکم باشد من جای سوم را سزاوار گشتم و در دور دوم نیز من جای سوم را سزاوار گشتم و در دور نهایی دور سوم باشد من جای یکم را غالب گشتم. احسن میگیم با شما. یعنی از اینجا برمیآید که سال 2025 برای شما سال خاطرمان بود و توانستید که البته تحفه ارزشناک دیپلم با امضا و دستخط محترم جناب عالی را برای خود بگیرید. همین خیر؟ بله. احسن میگیم با شما. و نیلوفر نیز یکی از غالبان آزمون جمهوریوی هستند و باید شما بگویید که سال 2025 برای شما چگونه سال بود؟ در واقع سال 2025 برای من یک سال با موفقیت و خاطرمان بود چون که در این سال من در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است اشتراک کردم و در دور نهایی آزمون دور جمهوریویش سزاوار جای دوم گردیدم. نیلوفر احسن، شما از روی نامیناسیون ادبیات جهان در آزمون اشتراک کردید و شما این لحظه می توانید که برای ما یک شعر از شاعران جهانی قرائت کنید؟ بله، من می توانم از خلیل الله خلیلی 4 مصرع شعر درباره وطن عزیزم قرائت نمایم. مرحبا. زیبا وطنم، جنتی دنیا وطنم، ای غرقه خون و اشک تنها وطنم، من جز تو دیگر نام نیارم بر لب، ای وا وطنم وا وطنم وا وطنم. آفرین. شما البته در دور اول آزمون، در دور دوم و سوم و اینچنین دور نهایی سزاوار جایهای چندم شدید؟ در دور نهایی آزمون فروغ صبح دانای کتاب است من سزاوار جای دوم گردیدم، در دور شهریش سزاوار جای یکم گردیدم و در دور جمهوریویش سزاوار جای دوم. نیلوفر احسن. و هر نفری که غالبیت را به دست می‌آورد البته در دور نهایی آزمون و تا این لحظه ها رسیدن مشکلات های زیادی را پس سر می‌کند و بگوید که
شما چی مشکلات ها را پس سر کردید تا غالب دور نهایی آزمون گردید؟ بله، مشکلی ها زیاد بودند، اما محبت با کتاب با ما یاری رساند تا که همه مشکلی ها را از دور به دور پس سر نماییم. وقتی که در دور نهایی آزمون من سزاوار جای دوم گردیدم، من همه کوشش، همه تلاش را کردم تا که در دور شهری غالب جای یک شوم. و بعد از شهری رقیبان زیاد بودند. همه جوانانی که در آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است در دور نهاییش اشتراک کردند. رقیبانی خیلی با علم و با معرفت بودند، اما من هم کوشش کردم تا که سزاوار جای گردم. احسن میگیم به شما نیلوفر و بیاید این لحظه باز برای ما یک شعر دیگر قرائت کنید. من میخواستم سر اول 4 مصرع شعر از شاعره دوست داشتم Анна Ахматова پیشکش شما نمایم. مرحبا. Сероглазый король Анна Ахматова. Слава тебе, безысходная боль. Умер вчера сероглазый король. Вечер осенний был душен и ал. Муж мой, вернувшись, спокойно сказал: знаешь, с охоты его привезли. Тело у старого дуба нашли. Жаль королеву, такой молодой. За ночь одну она стала седой. Трубку свою на камине нашел и на работу ночную ушел. Дочку мою я сейчас разбужу, в серые глазки ее погляжу. А за окном шелестят тополя. Нет на земле твоего короля. احسن میگیم با شما و اکنون بیاید نیک روز با صحبت ما همراه شوید و بگوید که آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من چی مشکلی های خود را دارد. بس همین آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من بود که ما جوانان هنر و مهارت خود را باز هم صیقل دهیم و پیشکش تمام بینندگان جمهوری گردانیم. در آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من که با ابتکار پیشوای معظم ملت محترم علی رحمان صورت گرفت و در 3 دور برگزار گردید. دور اول در ناحیه رشت، چون که من از ناحیه رشت برآمد کرده بودم، دور اول در ناحیه رشت و دور منطقوی باشد که در منطقه رشت در شهرک غرم برگزار گردید و سزاوار جای اول گردیدم و خوشبختانه به دور جمهوری را خط گرفتم. در دور جمهوری باشد خیلی که خط کردم. ترانه از استاد سیدخل بلالوف بود که پیشکش اعضای حکمان گردانیدم و غالبیت را به دست آوردم. احسن با شما با دور نهایی آزمون کدام ترانه را گفتید پیشنهاد کردیم؟ ترانه آرمان بود، متن از استاد نظام قاسم و آهنگ باشد از استاد سیدخل بلالوف بود. بیا 4 مصرعش را برای ما قرائت کنید. جوانی را فدا کردم دیارم تا جوان باشد. جوانی را فدا کردم دیارم تا جوان باشد. گذشتم بارها از جان که جانش در امان باشد. گذشتم بارها از جان که جانش در امان باشد. چو از هر جانب سوی وطن بادی خزان آمد. بهارم را سپر کردم که امین از خزان باشد. بهارم را سپر کردم که امین از خزان باشد. تشکر برای اجرای یک سرود نیکروز. احسن میگیم با شما. واقعا هم صدای عالی دارید و میتوانید که عین حال برای ما با یک آهنگ مخصوص یک ترانه را اجرا کنید. البته سلسله رباعیات ها از خلق هستند و آهنگ باشد از استاد زنده‌یاد عبدالله نظریف است و تکمیلی استاد اسماعیل نظریف. خب مرحمت پیشنهاد کنید. رویش گردید روشن چون
و 44 عاشقی گل بلبلی زاره هم شگله هم شبهاره یار عاشقی گل بلبلی زاره جان عاشقی گل بلبلی زاره پایان سری زلفیار میدان شکاره عاشقی گل بلبلی زاره هم شگله هم شبهاره یار عاشقی گل بلبلی زاره پایان سری زلفیار میدان شکاره عاشقی گل بلبلی زاره هم شگله هم شبهاره یار عاشقی گل بلبلی زاره جان عاشقی گل بلبلی زاره گل اگر یاری منی خنده ای به جان نکنی جانی بی آدمی غی گشته تماشا نکنی من گرفتار خمی زلف سمن سای تویم من گرفتار خمی زلف سمن سای تویم به هوای سری زلفت تو تمنا نکنی به هوای سری زلفت تو تمنا نکنی گل اگر یاری منی خنده ای به جان نکنی گل اگر یاری منی خنده ای به جان نکنی جانی بی آدمی غی گشته تماشا نکنی جانی بی آدمی غی گشته تماشا نکنی و بیاید نازنین همراه شود در صحبت ما. نازنین، شما گفتید که ما از روی نومیناسیون دیزاین یعنی دیزاین مد لباس و بافندگی اشتراک کردیم و اکنون بگویید که شما در دور اول، در دور دوم و در دور نهایی چه چیزها را پیشنهاد کرده بودید؟ من در دور نهایی از ناحیه اسماعیل سامانی اشتراک کردم. در آنجا من سزاوار جای سیوم گشتم. چه چیز را پیشنهاد کرده بودید؟ در آنجا من یک مد لباس زمانوی را پیشنهاد کردم که با قراق زمانوی آن را آرا داده بودم. یعنی با دست خودتان میدوختید، پیشنهاد میکردید؟ بله، ما اول در پلانشیت یعنی طرح لباس را میکشیم و بعد آن را میدوزیم و آرا میدهیم. بهترین. و با دور شهری آزمون چی رو پیشنهاد کرده بودید؟ آیا همون چیزی که در دور ناحیوی پیشنهاد کرده بودید در دور شهری هم همون چیز رو پیشنهاد کردید؟ نه، در دور شهری دیگر لباس را پیشنهاد کردم و در آنجا نیز من از قراق استفاده بردم. چی سبب شد که محض نومیناسیون مثلا ژانر دیزاین مد و بافندگی را شما انتخاب کردید؟ من خود خلق کرده دانشکده دولتی صنعت تصویری و دیزاین تاجیکستان می باشم و اختصاص من دیزاین لباس می باشد. بهترین. احسن میگویم با شما. و البته تا امروز شما آیا شاگردان را تربیت میکنید با همراه خود یگان نفر را گرفتید که برای آماده کردن مثلا هر گونه لباس هایی که با طرح و اسلوب خاص تاجیکانه باشد پیشنهاد کنید و بدوزید تا گل دختران باور کنند و در جامعه البته سهمگذار باشید؟ من یک چند شاگرد را تیار کردم و آنها حالا در مکتب میخوانند، در مدرسه تحصیل مینمایند. سلامت باشید نازنین. هر یک صحبت ما به شعر و سخن هیچ معنایی ندارد. پس باز بیاید نوبت رو با نیلوفر میدهیم. نیلوفر، بگوید که شما در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان تحصیل میکنید. تحصیل شما چگونه است و چگونه توجه شما با آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است زیاد شد؟ من در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان با نام صدرالدین عینی تحصیل میکنم. عین زمان در کورس 3 فاکولته زبان و ادبیات روسم. در دانشگاه من با بهای خوب و اعلی تحصیل میکنم. بعد اشتراک در آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است، آبرو و احترام از طرف دانشگاه با ما خیلی زیاد بود. من خیلی خرسند بودم چون که با قدری مهنت ها و تلاش هایم هم دانشگاه و هم فاکولته زبان و ادبیات روس رسیدم. یعنی بعد غالبیت شما رو البته به نهایت احترام کردن، مردم علاقه شما رو شناختن، دوستانی زیاد پیدا کردید. میخواید؟ بله. احسن. یکی از خصوصیت‌های آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است البته در همین است که مردم البته دانش بلند میگیرند، کتابخوان و کتاب دوست میشوند و کوشش میکنند که البته دوستان را قدر کنند، احترام کنند. احترام یکدیگر البته از دانش و معرفت بلند است. بیاید یک شعر دیگر برای ما قرائت کنید نیلوفر. میخائیل یوریویچ لیرمونتوف اتچیزنا.
Люблю отчизную, но странную любовью. Не победит ее рассудок мой, ни слава, купленная кровью, ни полный гордого доверия покой, ни темной старины заветные предания не победят во мне отрадного мечтания. Но я люблю ее, за что, не знаю сам. Ее степей холодное молчание, ее лесов безбрежных колыханий, разливы рек ее подобные морям. Люблю дымок спаленной жнивы, степеночующий обоз и под дождем средь желтой нивы читу белеющих берез. ташаккур аҳсан ба шумо ва бинандагони иззатманд акнун биёед як навозиши зебо дар иҷрои ҳунарманди ҷавон навозандаи ҷавон Каримҷон Ҳасанов тамошо мекунем ва баъдан суҳбатро идома медиҳем. خب با صحبت رو ادامه میدهیم. نیلوفر البته بگوید که کتاب و کتابخوانی مخصوصا آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است. در حیات شما چی نقش دارد؟ کتاب و کتابخوانی در حیات من نقش بزرگی را اجرا میکند و در آینده نیز من میخواستم حیاتم را به علم، کتابخوانی و معارف ببخشم. نقش آزمون در حیات ما کلیدی است و سال اول است که من در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است اشتراک می‌ورزم. اما طول چند سالها من آرزو می‌کردم که در این آزمون اشتراک کنم. خیلی تیاری خوب دیدم و در همین سال 2025 تصمیم گرفتم که در آزمون اشتراک کنم.
و سزاوری جای گردیدم خوشبختانه. احسان میگیم با شما نیلوفر. و اکنون بیاید بلندگویک رو با نیکروز بدهید. نیکروز بگوید که شما برای انتخاب متن، برای انتخاب سرود البته راهنما دارید یا که خودتون انتخاب میکنید و پیشنهاد میکنید؟ البته تمامی سرودایی که من انتخاب میکنم و بازخوانی میکنم از استاد سعید قلبی لولوف است که در کنسرواتوری ملی جمهوری تاجیکستان با نام تلخوجه ستاروف تحصیل میکنم در زمینه ماجستراتوره و استاد باشد بسیار با ما راهنمایی میکند و دستگیری های پیوسته مینماید در انتخاب متن و آهنگ باشد. احسن. شما چگونه توانستید که از یک منطقه دوردست ناحیه در دامانی کوه خوابیده ناحیه رشت خب توجهتان به سرود ترانه ها زیاد گردد و در آزمون اشتراک کنید؟ از زمان خردسالی بود که من به کسب موسیقی بسیار هم شوق و هوس هم خیلی زیاد بود. در چاره‌بینی هایی که در ناحیه میگذشت اجرا میکردم، در المپیادهای چی فنی باشد و چی در ساحه فرهنگ صنعت بود اجرا میکردم و خوشبختانه سال 2021 بعد از ختم مؤسسه که در یکی از دیههای دوردستی ناحیه رشت دیه حلقرف بود آنجا را ختم کردم و با دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان به نام میرزا ترسنزاده طریق بوجوی داخل گردیدم و سربلندانه آن را با موفقیت خود امسال ختم نمودم. احسن میگیم به شما. و البته محض فضای صلح و ثبات و آرامی و آسایشتگی وطن امکان داد که ما البته این برنامه خویش را ثبت نماییم. خب نازنین، اکنون شما بگویید که البته این هنر را از کی آموختید شما و چگونه توانستید که در این آزمون اشتراک کنید؟ من از اوان خردی به رسم کشی و دوزندگی مهری زیاد داشتم و این به من واگذار کرد که من در دانشکده دولت صنعت تصویری و دیزاین تاجیکستان به طور بوجوی داخل کردم و در آنجا باشد من کوشش کردم که نازکی این دیزاین را از خود نمایم و به من استادانم کمک کردند تا که به این روزها رسم. بهترین. علاقه سال 2025 ما رو پدرود میگوید و در پیش سال 2026 ما رو استقبال میگیرد و شما چی نقشه ها دارید در سال آینده؟ من در سال آینده نقشه های بسیاری دارم و یکی از نقشه های من این می باشد که من میخوام یک کلکسیون نوی خود رو پیشنهاد تماشابینان گردانم تا که نه تنها در داخل جمهوری بلکه بیرون از جمهوری آن را به جهانیان نشان دهم. فرهنگ تاجیکستان را نشان دهم. بیاید از نیکروز بفهمیم که سال 2026 رو با چی نقشه ها استقبال میگیرید شما؟ آرزوی هر یک هنرمند این معرفی شدن یعنی موفق شدن است و من از کوشش میکنم که در سال 2026 باز هم سرودهای خود را زیادتر کنم و در منبرهای بلندی فرهنگی هنرنمایی کنم و یک نقشه من همین است که در سال 2026 کنسرت خود را در منطقه رشت یعنی کنسرت اولین خود را پیشکش تماشابینان گردانم. در سال 2026 من نقشه دارم که یک گروه شاگردان را با آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است تیار کنم در رشد و نموی نسل نورس سهمگذار باشم. بهترین اقدام نیلوفر و بینندگان عزتمند، هر نفری که البته در آزمون سزاوار جای نمایان میگردد میسازد که همین گونه شاگردان را تربیت کند و البته کوشش کند که در رشد و نموی معرفت خوب کتابخانه هر یک نسل نورس سهمگذار باشد. این هم بسیار اقدام نجیب است. تشکر میگیم با شما. بینندگان عزتمند، بیایید در فرجام یک سرودی زیبا در اجرای پرویز صاحب نظر با هم تماشا کنیم. استقبال بگیرید دوستان عزیز. خود را نگویم کم وطن دارم اگرچه گل به ام عادیست ولی دل مسکن شادیست فرخ زد مرا از غم وطن دارم
وطن دارم اگرچه کلبه‌ام عادیست ولی دل مسکنی شادیست فرخزد مرا از غم وطن دارم وطن دارم وطن داره وطن دار قامتی خود خم مدار خاکی وطن عزیز دار به وطن رو میازار وطن داره وطن دار قامتی خود خم مدار به وطن رو میازار خاکی وطن عزیز دار از گرم باری نپرسم از کسی یاری نگیرم خامتم را خم وطن دارم وطن دارم وطن را گوشه ایمان بگویند و خدا داده است مرا ایمانی مستحکم وطن دارم وطن دارم وطن داره وطن دار قامتی خود خم مدار خاکی وطن عزیز دار وطن رو میازار وطن داره وطن دار قامتی خود خم مدار به وطن رو میازار خاکی وطن عزیز دار وطن دارم وطن دارم نشانی او نشانی من سرودش در زبانی من با هم جلوه‌گر پرچم وطن دارم وطن دارم وطن داره وطن دار قامتی خود خم مدار خاکی وطن عزیز دار به وطن رو میازار وطن داره وطن دار قامتی خود خم مدار وطن را میازار خاکی وطن عزیز دار وطن داره وطن دار قامتی خود خم مدار خاکی وطن عزیز دار به وطن را میازار وطن داره وطن دار قامتی خود خم مدار به وطن را میازار خاکی وطن عزیز دار اکنون بیاید تمنیات خیش رو با مردم سربلند تاجیکستان بخشیده به سال جدید سال 2026 اهدا کنید. تشکر زیاد. سال 2026 رو به تمام مردم سربلند کشور مبارکباد می نمایم و بگذار چه نقشه و نیت و عملی نیک دارند جامعه عمل باشد. بهترین سلامت باشید. نازنین چی تمنی دارید؟ من نیز در سال 2026 به مردم سربلند تاجیکستان موفقیت و کامیابی ها را تمنا دارم. سلامت باشید. و نیلوفر شما چی تمنی دارید؟ من نیز به مردم سربلند تاجیکستان کامیابی ها را تمنا دارم. بگذار همیشه کتابخوان و کتاب دوست باشید. سلامت باشید. بار دیگر یک و یک شما رو با برنامه خیر مقدم میگیم. من نیز به شما کامیابی و موفقیت های همیشگی رو در سالهای آینده تمنا دارم. بینندگان عزتمند یادرس میشویم که ما صحبت خوب داشتیم با غالبان دور نهایی آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من و فروغ صبح دانایی کتاب است. اکنون در اینجا ما میرسیم به فرجام برنامه ترنم. تا برنامه های دیگر تنسیت و پیروز باشید. سال 2026 برایتان سال باقرار و پر از موفقیت و کامیابی باشد. خیر.